سلام، تو این ویدیو میخوایم درباره حوادث خونین و اعدام‌های سال 60 تا 64 صحبت کنیم و همچنین بگیم چجوری شد که حزب توده و نهضت آزادی در کنار مجاهدین خلق از صفحه انقلاب حذف شدن. با ما همراه باشید. خود آقای خامنه‌ای برگشت خوش حرف گفت که چنین فاجعه هست، این مثل آب سیاهی که روی نظام بتونش همه سیاه می‌کنه. کاملا منطبق با موازین شرعی و قانونی و اونی که حکمش در دادگاه هم دادگاه مدنی هم دادگاه عالی اثبات شده. خیلی فرق میکنه داستان دهه 60. مردم مدافع ما بودند، مردم هم فکر ما بودند. اتفاقا مطالبات مردم از ما تندتر بود. به نظر من بزرگترین جنایت به جمهوری اسلامی شده و در تاریخ ما رو محکوم میکنه به دست شما انجام شده و شما در آینده جزء جنایتکاران تو تاریخ می‌نویسید. علت دستگیری من در رابطه با برنامه‌ای بوده که به نام برنامه براندازی است. ما شوروی در ایران ارتباط داشتیم. دومین رئیس جمهور ایران رجایی بود که عمر ریاست جمهوریش فقط 28 روز بود و با انفجار دفتر نخست وزیری تو 8 شهریور سال 60 به همراه نخست وزیرش با هنر کشته شد. جمهوری اسلامی مسئولیت این انفجار رو مثل انفجار هفته تیر به گردن مجاهدین انداخت و گفت مسئول انفجار شخصی بوده به اسم مسعود کشمیری از عوامل مجاهدین خلق. کشمیری جانشین دبیر شورای عالی امنیت ملی بود و به قدری ظاهر و صلاح و حزب اللهی بود و رجایی و با هنر بهش اعتماد داشتن که حتی موقع ورود به ساختمان نخست وزیری بازرسی بدنیش نمی‌کردن. بعد از انفجار بمبی که به همراه کیفی به داخل ساختمان برده شده بود، اول همه فکر کردن کشمیری هم کشته شده و حتی تکه جنازه‌هایی به اسم کشمیری رو به مجلس بردن. اما کم کم شواهدی مبنی بر فرارش از ایران پیدا شد. با وجود این مجاهدین مسئولیت این انفجار رو هیچ وقت نپذیرفتن و از طرفی هم هیچ خبری از کشمیری نشد تا صحت این ترور رو تایید بکنه. بنی صدر هم گفت این دو انفجار جنگ قدرت عوامل داخلی جمهوری اسلامی بوده. بعد از انفجار شورای موقت از موسوی اردبیلی و رفسنجانی تشکیل شد و مهدوی کنی نخست وزیر موقت شد تا انتخابات صورت بگیره. سومین انتخابات ریاست جمهوری تو 10 مهر سال 60 برگزار شد و آقای خامنه‌ای رئیس جمهور شد. آقای خامنه‌ای ولایتی رو به مجلس به عنوان نخست وزیر معرفی کرد که رأی اعتماد نگرفت و بعد میرحسین موسوی رو انتخاب کرد که رأی اعتماد آورد و دوران پرفراز و نشیب و پرخون نخست وزیر میرحسین شروع شد. قبل از ادامه یه نکته رو بگیم که قبل از بازبینی قانون اساسی سال 68 قدرت نخست وزیر از رئیس جمهور بالاتر بود و عملاً کشور به دست نخست وزیر اداره میشد. نخست وزیری میرحسین در حالی شروع شد که اختلافات حزب جمهوری اسلامی با حزب مجاهدین خلق به جایی رسیده بود که هر دو طرف دست به اسلحه برده بودن و کشته‌های زیادی میدادن. در این حال بازرگان که نماینده مجلس بود از این وضع شکایت کرد و گفت که ما همه ایرانی هستیم و همه با هم با شاه جنگیدیم و نباید اینطوری برادرکشی کنیم و باید سلاحامون رو زمین بذاریم و بشینیم پای میز مذاکره. نه روحانیون ارجمند و مکتبی‌های غیرتمندمان از امریکا وارد شده‌اند و نه جوانان جانباز در خانواده‌های امریکایی زایده و بزرگ گشتند که بتوان مزدورشان خواند. این پیشنهاد مصالحه‌ای که بازرگان داد با واکنش بسیار منفی نماینده‌های مجلس مواجه شد و بازرگان از طرف نماینده‌های مجلس هوش شد و اونا به بازرگان تو صحن علنی مجلس حمله کردند. پیشنهاد مصالحه بازرگان کار به جایی نبرد و اولین رویارویی مسلحانه تو دوره نخست وزیری میرحسین تو 5 و 6 بهمن اتفاق افتاد که به واقعه آمل معروف شد. تو این واقعه بیش از 100 نفر از افراد گروه سربهداران که مارکسیست بودن برای سرنگونی انقلاب دست به اقدام مسلحانه زدن.
این گروه معتقد بودند که بعد از عزل بنی صدر روند تک حزبی شدن کشور آغاز شده و تا قبل اینکه دیر بشه باید عملیات علیه جمهوری اسلامی انجام بدن. این عملیات از یه طرف گروه سربهداران و از طرف دیگه بسیج و سپاه بودن و سپاه تونست سربهداران رو سرکوب و شهر رو پس بگیره. تو این عملیات 102 مارکسیست کشته یا بعدها اعدام شدن. همونطور که توی ویدیوی بنی صدر گفتیم تو 30 خرداد مجاهدین علیه جمهوری اسلامی تظاهراتی کرده بودند که به خشونت کشیده شده بود. بعد از این دوتا واقعه، یعنی واقعه 30 خرداد که تو ویدیوی بنی صدر توضیح دادیم و واقعه آمل، تصمیم جمهوری اسلامی برای از بین بردن جناح‌های چپ وابسته به شوروی قطعی شد. اولین عملیات علیه مجاهدین خلق صورت گرفت که به عملیات دهه فجر معروف شد و تو 19 بهمن انجام شد. تو این عملیات خونه‌های تیمی مجاهدین کشف و منهدم شد و موسی خیابانی که نفر دوم سازمان مجاهدین خلق بود به همراه همسرش آذر رضایی و اشرف لبی همسر اول مسعود رجوی کشته شدند. این عملیات برای جمهوری اسلامی پیروزی بزرگ و برای مجاهدین شکست سنگینی بود، چون رشته ارتباطی مسعود رجوی با داخل کشور قطع شد و زمینه برای نابودی سازمان تو داخل فراهم شد. تو ویدیوی بنی صدر ما درباره اینکه چجوری مجاهدین به صف مخالفای انقلاب پیوستن صحبت کردیم. کم کم حلقه یاران نزدیک آقای خمینی داشتن به مخالفاش تبدیل می شدن و بعد از بنی صدر نوبت به قطبزاده رسید. قطبزاده از سال 42 آقای خمینی رو میشناخت و خودش رو مقلد آقای خمینی میدونست. قطبزاده تو هواپیمایی که خمینی رو به ایران آورد کنارش نشسته بود و بعد از انقلابم سمت‌های عهدهداری سازمان صدا سیما و بعدش هم وزارت امور خارجه رو داشت. البته قطبزاده از مخالفای گروگانگیری سفارت آمریکا بود و میگفت این کار زیر سر گروه‌های چپگرا مثل حزب توده و مجاهدین خلقه که از شوروی خط مشی میگیرن و میخوان وجهه انقلاب رو توی دنیا خدشه‌دار کنن. کم کم شکاف بین قطبزاده و مسیر انقلاب زیاد شد تا جایی که تو 17 فروردین 61 به جرم برنامه‌ریزی کودتا علیه جمهوری اسلامی و تلاش برای ترور آقای خمینی بازداشت شد. اعترافات قطبزاده مبنی بر کودتا از تلویزیون پخش شد و توش اسم یکی از بزرگترین مخالفای آقای خمینی یعنی آیت الله شریعت مداری که مرجع تقلید بود آورده شد. قطبزاده گفت برای ترور آقای خمینی از شریعت مداری استفسار گرفته بوده و آیت الله شریعت مداری گفته بود در صورت پیروزی کودتا ازش پشتیبانی خواهد کرد. البته بین اینها باید گفتش که آقای شریعت مداری خب از همه شاخص‌تر در مخالفت. علت اصلی مخالفت شریعت مداری با آقای خمینی هم درباره اصل 110 قانون اساسی یا اصل ولایت فقیه بود. شریعت مداری میگفت این اصل مخالف اصل 67 قانون اساسی یا همون حقوق شهروندیه. بعد از پخش اعترافات قطبزاده توبه‌نامه‌ای هم از شریعت مداری تو تلویزیون پخش شد و جامعه مدرسین حوزه علمیه قم شریعت مداری رو از مرجعیت خلع کرد و شریعت مداری حصر خونگی شد و اولین کسی شد که بعد از انقلاب حصر خونگی شد و تا زمان مرگش هم حصر خونگی موند. بی و تو بولیک و از این قصوریا تقصیر به درگاه خداوند متعال استغفار میکنند. البته هنوز هم دست داشتن شریعت مداری تو این ترور تو حاله از ابهامه، چون بعدها تو نامه‌هایی که به خمینی و ری شهری زد گفت پشت این قضیه نبوده و ازش سوء استفاده شده. ویدیوی توبه‌نامه هم دستکاری شده و قسمت‌های ازش بریده شده. بعد از خونه نشین شدن شریعت مداری، صادق قطبزاده هم تو 24 شهریور به حکم ری شهری تو زندان اوین به جرم تلاش برای براندازی حکومت و برنامه‌ریزی برای ترور آقای خمینی اعدام شد. در این بین خرمشهر که همون اوایل جنگ سقوط کرده بود در پی عملیات بیت‌المقدس که با همکاری ارتش به فرماندهی صیاد شیرازی و سپاه به فرماندهی احمد متوسلیان بود، تو 3 خرداد آزاد شد. بعد از آزادسازی خرمشهر را همچنین اعدام قطبزاده و فشار حداکثری بر روی احزاب، نهضت آزادی که از افراد سرشناسی مثل بازرگان و صحابی تشکیل شده بود، نامه سرگشاده به رفسنجانی که اون موقع رئیس مجلس بود نوشتن. تو این نامه درباره انحلال احزاب، سرکوب افراد مخالف با اصل ولایت فقیه، محدودیت‌های شدیدی که روی بقیه احزاب
من جمله حزب نهضت آزادی اعمال شده بود و توقف جنگ بعد از آزادی خرمشهر صحبت شد. نهضت آزادی مدعی شد که اقشار مختلف مردم به سراغ اونا میرن و از وضعیت مینالن و میگن که اگه به وضع موجود اعتراض کنیم به ما انگ منافق و لیبرال زده میشه و مجبوریم سکوت کنیم. انتشار این نامه سرگشاده و مخالفت علنی حزب نهضت آزادی با ادامه جنگ باعث موضع‌گیری شدیدی علیه این حزب شد، به طوری که مهدی کروبی مکررن تو پیش خطبه‌های نماز جمعه تهران به این حزب حمله میکرد. کم کم تلاش‌هایی برای کمرنگ کردن فعالیت‌های این حزب شروع شد تا جایی که اعضای حزب نهضت آزادی تو انتخابات مجلس دوم سال 63 رد صلاحیت شدن و بازرگان هم تو انتخابات ریاست جمهوری سال 64 رد صلاحیت شد. جالبه که فقط اعضای نهضت آزادی مخالف ادامه جنگ نبودن. اعضای حزب توده، بسیاری از سران ارتش و حتی منتظری هم مخالف ادامه جنگ بود. به گزارش مقامات ایران، جنگ روزانه 340 میلیون دلار برای ایران هزینه داشت و به طور متوسط روزانه 80 ایرانی کشته و 200 ایرانی جانباز شدند که آمار بسیار تکان دهنده ایه و قاعدتاً احزاب و افراد زیادی مخالف ادامه جنگ بودن. البته در اون زمان شایعاتی هم بود که کشورهای عربی به ایران پیشنهاد کردن که در صورت پذیرش آتش بس غرامت 100 میلیارد دلاری برای ترمیم خرابی جنگ به ایران بدن، اما به جز نامه‌های آقای منتظری سند دیگه‌ای برای موضوع پیدا نکردیم. منتظری درباره جنگ در خاطراتش میگه که آن زمان که صدام کشور ایران را اشغال کرد، ما نظرمان مثل همه این بود که باید جنگید و آنها را از کشور بیرون کرد، ولی وقتی که خرمشهر را فتح کردیم و اینها را بیرون راندیم، احساس کردیم که نیروها به خصوص ارتش انگیزه داخل شدن در خاک عراق را ندارن. خودشان میگفتن ما تا حالا جنگ کردیم که دشمن را از کشور ما بیرون کنیم، ولی حالا اگر بخوایم در خاک عراق برویم این کشور گشایی است و انگیزه هم نداشتن. در همین حین کشمکش بین احزاب سر ادامه دادن یا ندادن جنگ، دانشگاه‌ها که تو سال 58 طی انقلاب فرهنگی بسته شده بودن به صورت تدریجی بازگشایی شدن، با این تفاوت که کمیته‌های گزینشی عقیدتی وارد دانشگاه شد و به دانشجوها و اساتید و کارمندایی که به اصطلاح صلاحیت عقیدتی نداشتن اجازه ورود به دانشگاه داده نمیشد. همطور که گفتیم حزب توده هم در کنار نهضت آزادی از مخالفای ادامه جنگ بود و طی نامه‌ای تو 12 تیر 61 کیانوری با دلایل مخالفت خودش با ادامه جنگ رو مطرح کرد. 7 ماه بعد از نامه حزب توده تو 17 بهمن کیانوری و همسرش مریم فیروز به جرم جاسوسی برای شوروی دستگیر شدن و مراکز مهم حزب توده اشغال شد و همه چهره‌های برجسته حزب توده دستگیر شدند. مصاحبه‌های سران حزب توده در تلویزیون پخش شد و اقرار کردند که جاسوس شوروی بودند و اطلاعات به شوروی میدادن. سال 62 در حالی شروع شد که بعد از دستگیری سران حزب توده، موسوی تبریزی دادستان کل انقلاب حزب توده را منحل اعلام کرد و به همه اعضا و هواداره حزب اعلام کرد که خودشون رو به مراکز دادستانی‌های انقلاب معرفی کنن و هر کی معرفی نکنه ضد انقلاب و تحت پیگرد قانونی قرار میگیره. کیانوری هم به زندان رفت و بعد از 6 سال حبس تو سال 68 آزاد شد و تا زمان مرگش یعنی سال 77 تو حصر خانگی بود. بعد از انحلال حزب توده رابطه ایران و شوروی رو به سردی رفت و 18 عضو سفارت شوروی از ایران اخراج شدن و در مقابل شوروی هم 3 عضو سفارت ایران را از مسکو اخراج کرد. در این بین تعداد نظامی هم که عضو حزب توده بودن دستگیر شدن که ناخدا یکم بهرام افضلی هم جزوش بود که دستگیریش سر و صدای خیلی زیادی به پا کرد. بهرام افضلی ناخدا یکم نیروی دریایی ارتش بود که بعد از انقلاب نخستین دانشکده افسری دریایی ایران رو تأسیس کرد. تا قبل از این افراد برای آموزش به آمریکا میرفتن و این کار افضلی صرفه‌جویی زیادی توی هزینه‌های کشور داشت. افضلی همچنین در طول جنگ نقش مهمی تو نبردهای دریایی ایران و عراق داشت و طراح عملیات مروارید بود که ایران توی این عملیات پیروز شد و نیروی دریایی عراق رو عملاً فلج کرد و صادرات نفت عراق از طریق خلیج فارس رو مختل کرد. همچنین عملیات‌های افضلی تاثیر مستقیمی تو آزادسازی خرمشهر داشت. اما بعد از دستگیری سران حزب توده، افضلی هم به جرم جاسوسی برای شوروی دستگیر شد.
جرم افضلی یکی این بود که اولا موقعیت ناوچه پیکان که غرق شده بود و موشک هارپون آمریکا روش بود و به شوروی داده بود. دوم اینکه اطلاعاتی درباره شنود بیسیم افغان‌های متحد با شوروی به شوروی داده بود. اما افضلی هیچ وقت اتهام جاسوسی را قبول نکرد و گفت هیچ وقت علیه جمهوری اسلامی کاری انجام نداده. من به یودایم خدمت کردم آقا، اینجوری نیست که شنوایی این مسائل اشتباهات. از ایرادات بزرگی که به جریان محاکمه افضلی و یارانش گرفته میشه اینه که اونا حق داشتن وکیل مدافع رو نداشتن و اگر این اجازه بهشون داده میشد روند کلا تغییر میکرد و شاید اصلا افضلی اعدام نمیشد. هاشمی رفسنجانی بعدها تو مصاحبه با روزنامه همشهری عنوان کرد که بهتر بود برخورد با حزب توده و اعدام اعضای اون انجام نمیشد. اون توی مصاحبه گفت اگر آن کار را نمیکردیم بهتر بود. ما حزب توده را زیر نظر داشتیم. من برای این حرف که آنها به فکر کودتا بودن دلیلی پیدا نکردم. البته به نفع شوروی فعالیت‌هایی داشتن. حزب توده منحل، کیانوری زندانی و برخی سرانش هم اعدام شد. دادگاه‌ها و انحلال‌ها و اعدام‌ها برپا بود تا 15 مرداد 62 که آیت الله پسندیده برادر بزرگتر آقای خمینی نامه‌ای به ایشون زدن که نامه مفصلیه. توی این نامه آیت الله پسندیده از روند اتفاقات انقلاب به خصوص اعدام‌ها و انحلال احزاب به شدت انتقاد میکنه و میگه هدف ما از انقلاب این نبود و اظهار ناخشنودی میکنه. البته جمهوری اسلامی به کل وجود این نامه را انکار میکنه و میگه این نامه جعلیه و اصلا تو آرشیو نامه‌های آقای خمینی نیست. ما هم البته قدم به قدم کتاب‌هایی که این نامه رو نقل قول کرده بودن رو پیدا کردیم، اما در نهایت به سند معتبر نخوردیم و تنها چیزی که به دست آوردیم نامه آیت الله پسندیده تو تاریخ 28 اسفند 58 به بنی صدر بود. تو این نامه آیت الله پسندیده به روند برگزاری انتخابات اعتراض میکنه و میگه که حزب جمهوری اسلامی به طور گسترده در حال تقلب کردن در انتخابات مجلس شورای ملیه و از بنی صدر میخواد که پیگیری بکنه. جالبه که وقتی روزنامه اون تاریخ رو میخونیم از تبریز و مشهد و کرمانشاه و خیلی از شهرهای دیگه هم گزارش تقلب گسترده تو انتخابات اومده بوده. و اما آخرین اتفاق مهم این دوره که عملاً آخرین حزب منتقد رو هم حذف کرد و اون انتخابات مجلس دوم دو سال 63 بود. تو این دوره برخلاف دوره قبل دیگه خبری از نماینده های نهضت آزادی و مجاهدین و حزب توده و جبهه ملی نبود. به جز نهضت آزادی بقیه احزاب که همگی منحل شدن و نماینده‌های نهضت آزادی هم همگی رد صلاحیت شدن و رقابت کاملا درون گروهی و بین احزاب داخل ساختار جمهوری اسلامی شکل گرفت و عملا نهضت آزادی به طور کامل از صفحه سیاست ایران محو شد. واقعه آمل، کشتشان سران مجاهدین، اعدام قدس‌زاده، آزادسازی خرمشهر، نامه‌های نهضت آزادی و حزب توده به منظور پایان جنگ بعد از آزادسازی خرمشهر، انحلال حزب توده و اعدام نظامیان وابسته به حزب از مهمترین وقایع این دوره بود. امیدواریم که اولا جایی رو اشتباه نگفته باشیم و اگه اشتباهی گفتیم تو کامنت ها بهمون بگید. دوما ما همه تلاشمون رو کردیم که به صورت بی‌طرفانه به وقایع نگاه کنیم و از همه منابع موجود استفاده کنیم. این ویدیو دومین قسمت از سری ویدیوهای رؤسای جمهور ایرانه و ما تو هر قسمت حوادث مهم یه دوره ریاست جمهوری رو بررسی میکنیم. تو ویدیوی بعدی دوران دوم نخست وزیری میرحسین موسوی رو بررسی میکنیم. خدا نگهدار.